چطور میتونیم یک هوم استودیو اصولی و استاندارد توی خونه خودمون داشته باشیم؟ توی این ویدیو قرار هستش که بهتون تمام تجهیزاتی که نیاز داریم برای اینکه بتونین یک هوم استودیو با کیفیت و استاندارد رو برای خودتون راه اندازی بکنین بهتون میگم. پس حتما مطمئن بشین که تا انتهای این ویدیو رو حتما تماشا میکنین. سوال اول قبل از اینکه یک هوم استودیو رو راه اندازی بکنین این هستش که دقیقاً چه هوم استودیویی رو برای چه کاری میخواین اونجا راه اندازی بکنین. اگر قصد شما فقط تنظیم، آهنگسازی یا میکس و مسترینگ هستش توی یک هوم استودیو، تجهیزاتی که نیاز دارین کاملا متفاوت هستش با تجهیزاتی که برای ضبط و رکورد وکال یا ساز توی اون استودیو استفاده میشه. فرض ما توی این ویدیو این هستش که شما قصد دارین یک هوم استودیوی کاملا مجهز برای ضبط ساز، وکال و همینطور آهنگسازی و میکس و مسترینگ راه اندازی کنین. پس اگر این کار رو میخواین انجام بدین حتما این ویدیو رو تا انتها دنبال کنین. قدم اول برای یک هوم استودیو این هستش که از چه تجهیزات کامپیوتری استفاده بکنیم. معمولا توی هوم استودیوها از لپتاپ یا کامپیوتر پی سی استفاده میکنن. استفاده هر کدوم از اینها میتونه به سلیقه شخصی شما یا کارکردی که اون وسایل براتون داره بستگی داشته باشه. تنها نکته مهمی که قبل از خرید کامپیوتر شخصی برای استودیوی خودتون باید در نظر بگیرین این هستش که اون نرم افزاری که قرار هست باهاش کار کنین بعدن چه تجهیزات و سیستم مینیمومی رو برای شما در نظر گرفته. معمولا توی کاتالوگ خود نرم افزارها اون سیستم مینیمومی که شما نیاز دارین تا اون نرم افزار رو نصب کنین می‌نویسن که اکثر نرم افزارها با سی پی یو های کورای 5 سازگار هستند و حداقل هم به 16 گیگابایت رم نیاز دارن. ولی علاوه بر اونها ممکن هست یک سری تجهیزات دیگه مثل هارد دیسک یا سایر وسایل دیگه هم شما بخواید در کنارش برای کامپیوتر خودتون تهیه بکنین. کامپیوتر توی یک استودیو قلب پردازش اون استودیو هستش و برای همین جزو مهمترین بخش‌های یک استودیو به حساب میاد. در نتیجه برای خرید سیستم خودتون حتما دقت بکنید که از چه تجهیزاتی استفاده میکنین و توی این کار هم خصاصت به خرج ندین تا بتونین یک سیستم خوب و مناسب رو برای انجام کارهای خودتون در نظر بگیرین. برای سیستم مورد نیاز استودیو هم من یک ویدیو جداگونه ساختم که میتونید از لینک بالا برید و اون ویدیو هم ببینید. گام دوم این هست که از چه کارت صدایی توی اون هوم استودیو استفاده بکنین. کارت صدا توی یک هوم استودیو به عنوان یک مبدل آنالوگ به دیجیتال عمل میکنه و از اونجایی که رابط اصلی استودیو شما بین تجهیزاتتون هست میتونه نقش خیلی مهمی رو این وسط ایفا بکنه. به عنوان مثال فرض کنین شما در کنار حالا اون تجهیزات کامپیوتر خودتون قرار هستش که میکروفون، هدفون یا اسپیکر مانیتورینگ رو خریداری بکنین. شما تمامی این تجهیزات رو فقط از طریق کارت صدا میتونین به کامپیوتر خودتون متصل بکنین. بنابراین این باید ورودی و خروجی های مورد نیاز هر کدوم از این تجهیزات حتما توی کارت صدای شما وجود داشته باشه. معمولا کارت صداها حداقل یک پری امپ مناسب برای هدفون های کاندانسر دارن. یعنی اگه شما هدفون کاندانسری دارین میتونین با استفاده از کارت صدا و فانتوم پاور اون کارت صدا بیاین و اون میکروفون رو درایو بکنین. علاوه بر اون هم حداقل یک خروجی هدفون روی کارت صداها وجود داره که خیلی مهم هست این هم در نظر بگیرین که از چه هدفونی میخواین استفاده بکنین که بتونین کارت صدای مناسب اون هم خریداری بکنین. همینطور اگر هم قصد خرید اسپیکر مانیتورینگ دارین حتما اون دوتا خروجی که قرار هست برای اسپیکر مانیتورینگ در نظر بگیرین روی کارت صداتون باید وجود داشته باشه. کارت صدا هم خودشون میتونن به وسیله USB، فاندربولت یا حتی فایر وایر به سیستم شما متصل بشه که من در حال حاضر امترین کارت صدا رو کارت صدایی میدونم که با استفاده از فاندربولت بتونه به سیستم یا مک شما متصل بشه. نکته دیگه هم که حتما باید در مورد کارت صدا در نظر بگیرین این هستش که از چه پری امپی برای ضبط صدا از طریق میکروفون استفاده میکنه. معمولا کارت صداهایی که مال شرکت‌های معتبر هستن از پری امپ های با کیفیت تری استفاده میکنن. برای همین حتما این قضیه هم اگر قصد دارین که میکروفون خریداری بکنین حتما در نظر بگیرین. برای راهنمای خرید کارت صدا هم من یک ویدیو کاملا مستقل ساختم که شما میتونید از لینک بالا برید و این ویدیو هم ببینین. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی حتما برای بهتر دیده شدن این ویدیو اون رو لایک بکن و کانال من هم سابسکرایب کن و برای دیدن ویدیوهای جدیدتر من زنگوله هم فعال کن.
گام بعدی برای هوم استودیو خرید یک هدفون مناسب هست. هدفون ها مدل های مختلفی دارن. ما چندین دسته هدفون داریم: هدفون های پشت بسته، هدفون های پشت باز و هدفون های نیمه پشت باز که هر کدوم از اینها میتونه کاربردهای متفاوتی داشته باشه. به عنوان مثال هدفون های پشت بسته رو شما در حین رکورد استفاده میکنین که بتونین کمترین لیکیج ممکن رو روی اون میکروفون داشته باشین. هدفون های پشت باز هم معمولاً برای کارهای آهنگسازی و تنظیم استفاده میشه و از اونجایی که صدا رو به صورت کامل توی گوشهای شما حبس نمیکنه، برای همین ساعت‌های طولانی تری میتونید با این هدفون ها کار آهنگسازی یا تنظیم رو انجام بدین. هدفون های نیمه پشت باز هم دقیقاً برای همین کارهای آهنگسازی، تنظیم و میکس و مستر مناسب هستند و گاهی اوقات میشه برای رکورد هم ازشون استفاده کرد. نکته مهمی که در مورد خرید هدفون فقط باید در نظر بگیرین این هستش که اگر میخواین از هدفون های با آمپدانس 250 اوم استفاده بکنین، حتما باید مطمئن بشین که کارت صدای شما قادر هستش که این هدفون رو درایو بکنه. برای خرید هدفون هم من یک ویدیو جداگونه ساختم که مقایسه 2 تا هدفون خودم هست و میتونین از اینجا این ویدیو هم برید و ببینید. وسیله بعدی توی استودیو اسپیکر مانیتورینگ ها هستن. اسپیکر مانیتورینگ از اونجایی که تنوع خیلی گسترده و زیادی داره، انتخاب اون هم به مراتب سخت‌تر از هدفون هست و شما مجبور هستین مقداری هزینه بیشتر هم بکنین. من برای اکثر هوم استودیوها که معمولاً مشکلات آکوستیکی زیاد دارن و همینطور فضایی هم که دارن کوچیک‌تر هست، توصیه میکنم که ساب 5 اینچ رو برای اسپیکر مانیتورینگ هاتون در نظر بگیرین. نکته خیلی مهمی هم که باید در مورد خرید اسپیکر مانیتورینگ در نظر بگیرین، پاسخ فرکانسی مناسب اون اسپیکر مانیتورینگ هست که معمولا توی اسپیکر مانیتورینگ هایی که قیمت بالاتری دارن پاسخ فرکانسی وسیع‌تری دارن و صدای فلت‌تری هم توی هر کدوم از این بازه های فرکانسی دارن. موضوعی که برای خرید اسپیکر مانیتورینگ ممکنه بعداً بهش بر بخورین این هست که اگر میخواین اون رو توی هوم استودیو خودتون استفاده کنین، مطمئناً باید اون اتاقتون به صورت کامل آکوستیک شده باشه و اون استاندارد آکوستیکی باید توی اتاق شما رعایت شده باشه که بتونین بهترین صدا و دقیق ترین صدای ممکن رو از اون اسپیکر مانیتورینگ ها بشنوین. برای آکوستیک تریتمنت من یک دوره کاملا مستقل ساختم که به صورت رایگان شما میتونین از این قسمتی که لینکش رو گذاشتم برید و این دوره رو به صورت کامل ببینین. وسیله بعدی که میتونه کمک کننده باشه توی یک هوم استودیو میدی کیبورد هستش که معمولا برای افرادی که آهنگساز یا تنظیم کننده هستن میتونه یک وسیله پرکاربرد و مورد استفاده باشه. شما باید میدی کیبورد رو بر اساس اون نیازی که دارین تعیین بکنین که اکتاواش یا اندازه اون میدی کیبورد در اصل چقدر هستش. معمولا میدی کیبورد هایی که 2 اکتاو هستن میدی کیبورد های قابل حمل هستن و برای کسایی که میخوان حالا با استفاده از لپتاپ خودشون آهنگسازی کنن و دائم در حرکت هستن، اون میدی کیبورد ها مناسب هست. ولی اگر قصد جابجایی ندارین و میخواین علاوه بر حالا اون نوازندگی هم با میدی کیبوردتون انجام بدین، توصیه من این هستش که میدی کیبورد های بالای 4 اکتاو بگیرین و سعی کنین از میدی کیبورد های با کلاویه نیمه سنگین استفاده بکنین اگر نوازنده پیانو هستین. برای میدی کیبورد ها هم من دقیقاً یک ویدیو جداگونه ساختم که شما میتونین به صورت کامل برین و توضیحات میدی کیبورد هم اونجا ببین. مرحله بعدی خرید یک میکروفون مناسب برای هوم استودیو شما هستش. در حال حاضر انواع مختلفی از میکروفون برای استفاده توی هوم استودیو تولید میشه که یک سری از این میکروفون ها که میکروفون های جدیدتر هستن، میکروفون های USB هستن که به صورت مستقل روی خودشون کارت صدا دارن. ولی از اونجایی که ما کارت صدا رو قرار هست برای هوم استودیو خودمون به صورت مستقل خریداری کنیم، من توصیه میکنم که از میکروفون های USB استفاده نکنین و سعی کنین یک لول بالاتر برین و به سمت میکروفون های کاندانسر برین. میکروفون های کاندانسر برای استفاده نیاز به فانتوم پاور دارن و اون فانتوم پاور ها معمولا روی کارت صداهای که پری امپ یعنی ورودی پری امپ دارن وجود داره که شما میتونید با فعال کردن فانتوم پاور بیاین و از میکروفون کاندانسر توی استودیو خودتون استفاده کنید. این میکروفون ها معمولا الگوهای قطبی متفاوتی دارن. حالا یک سری از اینها ممکنه کاردیو 8 باشن، یک سری ممکنه فیگر 8 باشن که من توی این ویدیویی که براتون لینکش رو میذارم کامل الگوهای قطبی رو توضیح دادم و توصیه میکنم این ویدیو رو ببینین تا متوجه بشین دقیقاً منظورم از الگوی قطبی چی هستش. ولی علاوه بر اون نکته مهم دیگه‌ای که در مورد میکروفون وجود داره، دیافراگم اون میکروفون هست که معمولا میکروفون های کاندانسر دیافراگم وسیعی دارن
ولی خب برای اکثر کسایی که حالا توی هوم استودیو دارن کار میکنن ممکنه این دیافراگم وسیع دردسرساز بشه، چون ممکنه تو اتاقهای بغلی سر و صدا تولید بشه و از اونجایی که میکروفون‌های کاندانسر به شدت حساس هستن ممکنه که صداهای محیطی که ممکنه از خیابون یا همون داخل ساختمون به گوش میرسه رو در حین رکورد ضبط بکنن. توی میکروفون ها هم پاسخ فرکانسی خیلی مهم هست و اگر قصد ضبط سازهای مختلف هم دارین حتما میکروفونی رو با پاسخ فرکانسی مناسب برای خودتون خریداری بکنین. در آخر هم میخوایم ببینیم که از چه نرم افزاری باید توی استودیوی خودمون استفاده بکنیم. در حال حاضر نرم افزارهای خیلی زیادی توی مارکت موسیقی وجود دارن که به اسم DAW این نرم افزارها رو ما میشناسیم. این نرم افزارها با وجود اینکه اختلافهای زیادی دارن ولی تقریبا رابطه کاربری یکسانی دارن و برای اینکه شما بتونین کار تنظیم، آهنگسازی، میکس و مستر و رکورد رو توی اینها انجام بدین باید حتما به صورت کاملا اصولی اون نرم افزار رو یاد بگیرین. همچنین من توصیه میکنم که از نرم افزارهای اورجینال استفاده بکنین تا مشکلاتی در حین ضبط براتون به وجود نیاد. برای راهنمای خرید نرم افزارها هم من یک ویدیو جداگونه ساختم که اگر دوست داشتین میتونین این ویدیو هم برید و ببینید. در پایان این ویدیو ازتون میخوام که برای خرید تجهیزات خودتون کاملا مشورت حرفه‌ای بگیرین و از افرادی که متخصص هستن توی زمینه سخت افزارهای صوتی حتما باهاشون صحبت بکنین و سعی کنین به آنلاین شاپ ها به صورت حضوری مراجعه کنین تا بتونین صدای هر کدوم از این وسیله ها رو به صورت حضوری اونجا بشنوین، چون خیلی مهم هست که شما بتونین با اون وسیله تا مدت طولانی کار بکنین. خب به پایان این ویدیو رسیدیم. ممنون که تا اینجا با من همراه بودین. لطفاً اگر کانال من رو دارین از یوتیوب میبینین حتما سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین و برای من توی قسمت کامنت ها بنویسین که چه تجهیزاتی رو شما توی هوم استودیو خودتون استفاده میکنین. در آخرم براتون 2 تا ویدیو میذارم که به این ویدیو تا حدی مرتبط هستن و توصیه میکنم که این ویدیوها رو هم برید و ببینید.